إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا صدق الله مولانا العظيم. پادشاها از تو هر دم لطفها دارم امید تا قیامت این گدای بینوا دارم امید. زیستم در دار دنیا بر طریق غافلان بی وفایی کرده ام از تو وفا دارم امید. قلب مجروحم به زخم معصیت مجروح شد چاره آن راز تو هر دم شفا دارم امید. بلغ العلا بکماله کشف الدجا بجماله حسنت جمیع خصاله صلوا علیه و آله. اجماعاً همه بر روح پرفتوی رسول معظم اسلام صلوات غرائنت بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خداوند قادر و لایزال رو بی نهایت متشکر و سپاسگزاریم از اینکه به ما این توفیق رو عنایت فرمود تا در محفلی گرم و پویا و صمیمی توأم با نور قرآن و ایمان این توفیق رو به ما عنایت فرمود در چنین محفلی گرد هم جمع بشیم و این چنین مجلسی بسیار نورانی و مبارک رو تشکیل بدیم. جای شکر و سپاس هست. امید است که الله ذوالجلال این گونه مجالس ما رو هرچی بیشتر با رونق قرآن منورتر بفرماید و خداوند متعال این گونه محافل را، این گونه مجالسی که قطعاً جا داشت و میتونست این محفل جای خودشو به محفل لهو و لعب، ساز و سرنا، الواتی و بیهجابی و هزاران معصیت و گناهی دیگر میداد، خداوند متعال این توفیق رو به برگزار کنندگان این مجلس عنایت فرمود و به همه شما حضار معزز و مکرم که این محفل رو 100% عوض بکنیم و مجلسی که در اون از خدا و رسول یاد بشه شکل بگیره. واقعا جای سپاس دارد، جای تبریک دارد. اگر امروز کسی یک جفت کفش نو و جدید به پاش بکنه و یا کت و شلوار جدید هر کس بهش برسه میگه آقا مبارک باشه، تبریک عرض میکنم. ماشین جدید بخره، تبریک عرض میکنم، ماشین جدید رو خریدی، خانه جدید و غیره. اما به نظر من این محفل و این مجلس تبریک داره. این مجلس جای مبارک بادگویی داره.
این مجلس مجلس شادیه، این محفل محفل خوشحالی است. شاید بسیاری از کسانی که مدعوین این جلسه بودند و به دلایلی به این جلسه شرکت نکردند و خدایی نکرده شاید کسانی باشند که بگن بله این که عروسی نبود، بابا بین تعزیه و عروسی مقداری فرق قائل بشید، مراسم عروسی ما مقداری شاد باشه. اتفاقا شادی رو اینها اشتباه ترجمه کردن. شادی به زدن و رقصیدن و پایکوبی و ساز و سرنا زدن نیست، بلکه شادی انسان مسلمان لحظه است و اون فرصتی است که در اون لحظه و فرصت معصیت وجود نداشته باشه. همه ما شادیم، روح و روان ما سالمه. چرا؟ چون که در این محفل معصیت الله وجود ندارد، چون که در این مجلس نافرمانی خدا صورت نمیپذیرد. من از صمیم قلب تبریک عرض میکنم به دو تا زوج معزز، برادر عزیز آقای عبدالستار سلجوقی و همسرشون و خانواده های معزز عروس و داماد و به همه شما سروران عزیز. برادران مکرم، وقت بسیار محدوده و جای سخنرانی هم در واقع الان نیست، وقت گذشته و به پایان رسیده. پیرامون تأثیرات معصیت و گناه در زندگی فردی و اجتماعی در دنیا و آخرت کلمات شکسته عرض میکنم. امیده که خداوند متعال توفیق دست کشیدن از گناهان عنایت بفرماید. اگر ما صلح و صفا، امنیت و آرامش و اطمینان دوران طلایی رسول معظم اسلام و عصر صحابه رو مقایسه بکنیم با وضع اسفناک و آشفته عصر کنونی و ذلت و پستی و زبونی مسلمانان عصر حاضر، متوجه خواهیم شد که تنها چیزی که توانست صحابه صدر اسلام را به اوج خوشبختی و سعادت برساند و به قله های شامخ خوشی و سعادت برسند و امروز همون مسئله باعث شده که مسلمانان در باطلاق شقاوت و بدبختی و در منجلاب معصیت و گناه غرق بشن، در واقع یک چیز هست و اون این که صحابه رضوان الله علیهم اجمعین به مجرد این که میگفتن لا اله الا الله محمد رسول الله، این جمله در واقع به منزله چراغ قرمزی سر چهارراه‌های عمر اونها روشن میشد که به هیچ عنوان از چراغ قرمزهای خداوند متعال عبور نکنن. چراغ قرمزهای خداوند متعال معاصی الله هست، محرمات خداست، چیزهایی که خداوند متعال حرام کرده. از اون زمانی که صحابه از اون چراغ قرمزها عبور نکردن و به اون هشدارهای ایمنی الله ذوالجلال که در قالب کتاب و سنت نازل شده بود و اونها هدیه شده بود عمل کردن، به اوج خوشبختی و سعادت رسیدن. و از اون زمانی که مسلمانان ناخلف امروزه به این هشدارها و به این علائم خطرناک و به این هشدارهای بسیار مهم پروردگار عالم توجه نکردن و دست به هر معصیت و گناه و شقاوت و بدبختی زدن و در منجلاب معصیت و گناه غرق شدن، از اون زمان است که روی خوشبختی و سعادت را ندیدن و نخواهند دید. لذا برادران عزیز، اگر عمر شترچران در یک لحظه چنان منقلب می شود و عوض می شود که میاد فرمانده کل و قوا در مدینه منوره قرار می گیرد و امروز به عنوان امیر المؤمنین یاد می شود، به خاطر اینه که از معصیت و از هزاران گناه و الواتی دست کشید. اگر بلال حبشی سیاه که مانند کالایی در کوچه ها فروخته می شد توانست مؤذن مسجد محمد رسول الله قرار گیرد، از زمانی بود که از معصیت و گناه دست کشید و تمامی اعضا و جوارح و استعدادهای خاص خودش را و استعدادهای بالقوه خودش را در راه تعالی ارزشهای اسلامی و معیارهای قرآنی به کار برد. لذا اگر ما خواهان اون عظمتیم باید از معاصی دست بکشیم. معصیت بود که ابلیس را از اون مکان مقدس و لقب طاووس الملائکه به درک سقوط داد. قوم نوح اگر در غرقاب طوفان خداوندی غرق شدن، قطعا نتیجه و زایده اعمال اونها و معاصی بود. و اقوام دیگر و ابو جهل ها و ابو لهب ها
و تمامی سردمداران کفر و جنایت در هر عصر و زمان. اینها قطعا زاییده اعمال و معاصی بودن که انجام دادن و امروز هم اگر معصیت از زندگی ما برداشته شد، خداوند متعال از ما عبادت زیاد نمیخواد، نفل خواندن و تهجد خواندن و ذکر و اذکار کردن و اینها سهل و آسانه، اما چیزی که خواسته رب العالمینه و برای ما بسیار مشکله دست کشیدن از معصیت و گناه است. اگر انسان از معصیت خودشو کنار زد، این انسان خوشبخت خواهد شد و صبح پیروزی و خوشبختی پیشانی این فرد رو بوسه خواهد داد. اما اگر تسبیح 2 متری به دست بگیری و مندیل و عمامه 6 متری هم به سر بکنی و خدای نکرده در مجالس لهو و مجالس معصیت و اماکنی که در اونجا گناه انجام میگیرد شرکت بکنی و مروج معصیت و گناه باشی، مطمئن باش که این ذکر و اذکارت روز قیامت سودی برات نخواهد داشت. پس باید از معصیت دست بکشیم. چرا؟ چون که معصیت لباس ذلت و خاریه. معصیت انسان رو به زمین میزند، معصیتی که سیستم انسانی ایمانی انسان رو دچار اختلالات میکند، معصیت است که برکت رو از زندگی میبرد، معصیت است که روح و روان انسان رو افسرده میکند، معصیت است که آرامش رو از زندگی انسان سلب میکند. جالبه رسول معظم اسلام 1400 سال قبل به این قضایا اشاره کردن، فرمودن ان الرجل لیحرم بالذنب یصیبه، همانا بنده ان الرجل لیحرم الرزق بالذنب یصیبه، بنده توسط گناهی که انجام میده از رزق و روزی محروم میشود. شاید تعدادی سوال بکنن اینجوری نیست، بسیاری هستن که خدا رو هم نمیشناسن، نماز هم نمیخونن، معصیت و گناه غرقن تا سر و کلهشون، اما در اوج خوشبختی و سعادت و مادیت قرار دارن. سروران معزز، بله پول دارن، مال دارن، اما امروز برکت از مال رفته، برکت از زندگی رفته، برکت از مادیت رفته. اون کسی که ماشین آخری سیستمم زیر پاشه، اما شب بکش، شب ساعت 8 بیاد خانه، بچه میگه سلام علیکم، میگه جا منو بنداز که من خیلی خستم میخوام بخوابم. شب خوابی، نه نمازی، نه عبادتی، صبح بلند میشی باز مجدد همون عمل دیروز، شب باز میای همون خسته. چی شدیم ما؟ این مزدوری بدون اجر و پاداش، شب و روز کار میکنیم، نه به جایی میرسیم، نه آرامش داریم، آسایش خود ما رو فدا این کردیم که مقداری پول به دست بیاریم، پولم که میاد آسایش نمیاره، بدبختیشو بیشتر میکنه. و زمانی که ملک الموت میاد، مقدار مال حلال و حرامی هم که جمع کردیم همه میمونه برای ورثه ما. کاش اون ورثه بعد از ما یک فاتحه حمدی بخونه خدا پدر ما رو بیامرزه، میگه گور باباش فلان کرد، چه مالی برای ما شندرغاز، مالی برای ما گذاشت و خودش رفت، نمیمرد بهتر بود کاش چند سال قبل جلوتر میمرد. این زندگی ما شده. خطراتی که امروز متوجه جوامع اسلامی است، به ویژه زاییده معاصی است. این پیشینی‌گویی هایی است که رسول معظم اسلام چند سال قبل، 1400 سال قبل فرمودن که ای مردم متوجه باشید، اگر معصیت عرض شود خدمت شما زنا و فحشا در میان مردم رواج بگیرد، بیماری های مختلف دامنگیر اونها خواهد شد. بیماری طاعون خواهد آمد. طاعون چیه؟ ایدز امروزی. هزاران بیماری که امروز ما نام اونها رو نمیدونیم. بیماری های لاعلاج، سارس از یک طرف، ایدز از یک طرف، سرطان از یک طرف، همه میگن لاعلاجه. اما آیا همین افراد در زمان و در عصر رسول معظم اسلام نبودن که یک پزشکی از یک مملکت دیگه میاد چند ماه در مدینه منوره میمونه تا اینکه یک مریض بهش مراجعه بکنه، اما یک مریض نمیبیند که اون رو بالاخره معالجه بکنه، تا اینکه مشکوک میشه خدایا علت چیه؟ رئیس شما کیست؟ از صحابه سوال میکنن، نزد رسول معظم اسلام میاد. بله اینها دارن از داروهای بسیار مفیدی به نام قرآن و سنت دارن استفاده میکنن و مطمئن باشید تا زمانی که از این دارو و این قرص رو استفاده بکنن به هیچ عنوان مریض نخواهند شد. راشو میگیره و میره. پیامبر خدا دنبال این صحبتش میفرماید هرگاه قومی در خرید و فروش و در کیل و وزن خیانت بکنن، در معاملاتشون خیانت بکنن، پروردگار عالم حکام ظالم را، استکبار جهانی را بر اونها مسلط خواهد کرد. امروز نان حلال رفته،
ای بشر در خواب غفلت آرمیدن تا بکی، از حقیقت رشته الفت بریدن تا بکی. از برای لقمه نانی که رزاقت خداست، منت از دونان هر ناکس کشیدن تا بکی. از برای راحتی صرف عیش و نوش خویش، همچو زالو خون مردم را مکیدن تا بکی. همچو گرگی بی خبر از آتش قهر خدا، پرده ناموس مردم را دریدن تا بکی. از طمع مانند آهویی که بگریزد ز دام، روز و شب دنبال سیم و زر دویدن تا بکی. آقا افتخار میکنه، شب بر میگرده پیش زن و بچهش میگه سر فلانی کلاه گذاشتم. این رو برای خودش افتخار میدونه، اما نمیدونه که تیشه به ریشه خودش و ایمانش زده. هزاران کلاهبرداری. چی شده امروز امت رسول الله رو؟ یکی از برادران تعریف میکرد، میگفت که کسی بود ماشین میفروخت و تو بنگاه ماشین بود این کارا، بعد آورده بود یک تکه نان خشک گذاشته بود داخل ماشینش. بعد هر کس که میامد روی ماشین نگاه میکرد عیب ماشین رو نمیگفت، تکه نان خشک گذاشته بود جلوی داشبورد یا زیر بالاخره صندلی های ماشین. بعد هر کس رو ماشین میاد میگفت خدا وکیل این ماشین نون داره، اینو بخر. اون میگفت بابا چی میگی تو؟ میگفت خداش وکیلی قسمم میخورد به خاطر اینکه هانسم نشه تکه خشک نانم گذاشته، خدا وکیلی این ماشین نون داره، این ماشینو بخر. حالا اون برادر از عیبش سوال میکرد، دیفرنسیالش نمیدونم موتوریش فلانش، بابا تو بونا چیکار داری؟ من میگم این نون داره برات. بعد شب میاد خانه میگه بله من سر فلانی کلاه گذاشتم تا اینکه برادر یکی از قضایا لوند. خب این مال حرام، این کلاهبرداری، وقتی که رزق و روزی حرام آمد به زندگی انسان و به تعبیر رسول معظم اسلام هر زمان که یک لقمه نان حرام در وجود انسان قرار بگیره تا 40 شبانه روز نماز عبادتش قبول نمی شود، کجا رو میخوام کسب بکنیم؟ اما قربان صحابه و قربان منطق صحابه و قربان اون دختران و زنان صدر اسلام که حضرت عمر بن خطاب شیر اسلام و سپهسالار دین و خلیفه برحق رسول معظم اسلام و ابوبکر صدیق، زمانی که زمام خلافت و فرماندهی کل قوا رو به دست میگیره، حضرت عمر بن خطاب شب رو به 3 قسمت تقسیم میکنه. یک قسمت برای خواب، یک قسمت برای پاسبانی و گشتزنی پلیس 110 خود حضرت عمر بود و یک قسمت برای عبادت. در حین گشتزنی در یکی از شبها به تن در خدمت خلقم، به جان در خدمت جانان، همین یک نکته آموختم ز فاروق سپهسالار. اقبالم میگه سروری در دین ما خدمتگریست، عدل فاروقی و فقر حیدریست. آن مسلمانان که میری کرده اند در شهنشاهی فقیری کرده اند. هر که عشق مصطفی سامان اوست، بحر و بر در گوشه دامان اوست. در یکی از شبها هنگام گشت زنی ناگهان صدای مادر دختری توجه عمر رو به خودش جلب میکنه که مادر شیر فروشه، داره شیر میفروشه. به دخترش میگه دختر عزیزم مقداری آب بیار داخل این شیرها قاطی کنه که فردا صبح بفروشیم، اینها خیلی کمن. دختر میگه مادر مگر نشینیدی که امیرالمؤمنین عمر بن خطاب این قضیه رو ممنوع اعلان کردن و حرام، که سر مردم کلاه نگذارین، تو شیرها آب قاطی نکنید، مردم رو فریب و خدعه ندین. گفت مادر جان الان این نیمه شب امیرالمؤمنین کجا و عمر کجا؟ دختر به گریه میافتد که مادر، مامان، اگر امیرالمؤمنین وجود ندارد اما خدای امیرالمؤمنین منو تو رو میبیند. خدای امیرالمؤمنین معصیت و گناهی که از دست منو تو صادر میشه متوجه و میبینه منو تو رو. مادر بذار، نه خدا شاهد نمیذارم، یا منو بکش یا این که آب نریز تو شیر.
عمر بن خطاب یک انقلاب درونی و تحول عجیبی در وجودش. خدایا این دختر دیگه کیه؟ ترس الله رو در وجود این بنگر، تقوا رو، وللهیت رو، خانهشو علامت میگذاره. فردا صبح میاد، مادر من عمرم، آمدم از دختر شما برای فرزندم عاصم خواستگاری بکنم. از دختر من؟ بله، از دختر شما. مراسم عقد برگزار میشه، از نسل همون دختر پیدا میشه عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه. عمر دوم. نفس رو کنترل کردن. امروز نفس مهار نیست. اقبال به من و تو میگه نفس تو مثل شتر خود پرور است، خود پرست و خود سوار و خود سر است. مرد شو آور زمام او به کف، تا شوی گوهر اگر باشی خزف. هر که بر خود نیز فرمانش روان، می شود فرمان پذیر از دیگران. تا عصای لا اله داری به دست، هر طلسم خوف را خواهی شکست. این معصیت رو بیایم برکنیم. دنباله حدیث رسول معظم اسلام ادامه میدهد که هنگامی که مردم از ادای زکات ممانعت بورزن، الله ذوالجلال قحط سالی رو بر اونها میاره. بله، قحط سالی رو میاره. خیلی واقعا متاسفم. تعدادی از دوستان میگن بابا خب ما هرچی ما کشت کردیم رو قرضامون رفت، خب اگر خدا همین کشت رو بهت نمیداد چی کار میکردیم؟ بله سر خرمن میدم، باشه مشکل نیست. نه بابا سر خرمن الان میرم میفروشم بعد پولشو میدم. پولش رفت دیگه، سال آینده و سال بعدی و سال بعدی. به قول میگن یک لطیفه هم هست، به هر حال نگن جشن عروسی همش گریه و این مسائل. یک صلوات اینها بفرمایید تا یک لطیفه رو بگم. میگه یک برادری کشاورز بود، گفت خدایا نذر کرد، گفت خدایا امسال من شما سال مستی به اصطلاح من و شما بیار، من بالاخره عشر گندم و جو من سر خرمن جدا میکنه، حتی به خانم نمیارم. میگه به قدرت خداوند متعال سال بسیار خوبی آمد. بعد موقع عشرا شد و اینها اون خرمنکوب آورد و خرمن خودش کوبید و گندمش رو جدا کرد. بعد منگام عشر بود، گفت خدایا این 10 از 10 تین یک تیم بدم که کرای نمیکنه. خب امسال باشه، سال بعدی 2 برابرش میدم، یعنی 1/5 بهش میدم که بالاخره قرض سال گذشته رو هم داده باشه. سال بعد که آمد و به همین ترتیب سال خوب شد، موقع عشرا شد، گفت خدایا 1/5 هم کمه، بالاخره سال بعدی بیاد که 1/3 یا 2/3 اون را بهت بدم. برای هر سال شد. بعد سال بعدی گفت خدایا امسالم که هیچ، سال آینده من تو شریک، نصف و نصف، نصف مال من و نصف مال تو، بدهکاری های سال قبلی هم میدم. بعد بالاخره امسالم سال خوب آمد و بعد زمانی که دادن زکات شد گفت دیگه حالا مقدار خوبی گوسفند و گاو و فلان هم خرید، مال زیادی هم جمع کرد. گفت حالا دیگه از این منطقه میزنم میرم بیرون. از منطقه که زد بیرون، ناگهان ابری آمد و باران شروع کرد به باریدن. سیلابی آمد، مال و گوسفند و گندم و الاغ و هر چه که داشت برداشت، همه رو با خودش برد. از همون طرف صدا زد، گفت خدایا من و تو شریک بودیم، نصفه خودت رو ببر ولی نصفه منو برگردون به خودم بده. حالا اینه که خدا وقتی که بگیره نصفه تو هم به تو نخواهد داد. سروران عزیز، اینه که مسلمانان امروز زکات واقعا به نام تاوان شده، امروز بر ما جریمه گویا از مردم گرفته میشه. دنباله حدیث بازم رسول معظم اسلام ادامه میدهد زمانی که نوشیدن شراب و موسیقی در میان مردم رواج پیدا بکنه، زلزله ها یکی پشت سر دیگری، زلزله هایی که امروز دنیا رو، کشور اسلامی ما ایران رو، چند ماه قبل شاهد زلزله عظیمی در بم بودیم که بیش از 40 و 50 هزار نفر جوان، پیر و جوان، مرد و زن در عرض 10 ثانیه برای همیشه دنیا رو ترک کردن. شب جمعه بود، بسیاری عروسی داشتن، جشن تولد بچه هاشون بود، آمده بودن، ساز و سرنا بود، شب خوابیده بودن که ما ساعت 12 شب بیدار بودیم، فردام تعطیلی است، میخوابیم تا 12 ظهر. با این امید سر رو گذاشتن، اما نفهمیدن که این سر گذاشتن دیگه برداشتنی نخواهد داشت. برادر عزیز، از کجا میدونی این وارد مسجد آمدن 2 مرتبه خروجی نخواهد داشت؟ این شب خوابیدن 2 مرتبه بیداری نخواهد داشت. اینو فکر کردیم یا نه؟ زلزله بیاد دیگه بیش کس رحم نمیکنه، همه رو در خودش میبلعه. و امروز نوشیدن شراب به شکل نوشابه در میان مردم عام شده. جوان مسلمان توجه کن، متوجه باش، گرگ‌های 2 پا همه جا دنبال تو هن. اول تو رو دعوت به چایی میدن، بعد نوشابه، بعد آب جو، عرق و نهایتا شراب. وقتی نگاه میکنی که معتادی،
اول میگه آقا بریم خانم تلویزیون نگاه میکنیم، بعد شب بعد فیلم های جنگی و مهیب و ترسناک، شب بعدی رقص و رقاصه، و سپس فیلم های سوپر که ایمان رو در وجود و قلب جوان مسلمان پودر میکنه. امروز چه شده در میان مسلمانان؟ متاسفانه بیایم مقداری به خود بیاییم، دست در دست یکدیگر برای از بیخ و بن برکندن این مفاسد اجتماعی. کشورهای غربی به این پول یک سیدی پر کردن و بازی کردن بیج عنوان احتیاجی ندارن، بلکه اونها دست در دست یکدیگر دارن نوامیس خودشان را در بالاخره معرض هزاران دوربین و فیلمبردار و عکاسی و این مسائل قرار میدن. چرا؟ به خاطر پول گیرشون بیاد؟ هرگز. به خاطر اینکه ایمان و غیرت و تقوا رو از وجود جوانان ما برکنند و بردارن. اون موقع چی میشن؟ مجسمه بی تحرک، بی انگیزه، هیچی ندارن. اگر ایمان نبود هیچی نیست. ادامه میده رسول معظم اسلام هنگامی که رهبران اسلامی کتاب خدا رو و قرآن رو در میان ملت و رعیتشون حاکم نکنن، پروردگار عالم وحدت اینها رو از هم میپاشونه. معصیت که آمد، عرصه خدمت علم و معرفت رو از چهره انسان بر میکند. هر کدوم از اینها بحث گسترده‌ای داره. امام شافعی رحمت الله علیه یادم آمد پیش استادش حضرت وکی به شعر عربی میگه شکوت الی وکی ان سوء حفظی، من آمدم از کمی حافظم پیش استادم شکایت کردم که هرچی میخونم یاد نمیگیرم. مثل امروز مردم ما نمیگن، میگه همه سر جلسه سخنرانی میام بلافاصله خواب میاد، هرچی شما میگی یاد نمیگیرم. اگر همین پیرمرد رو که میگه من هیچ یاد نمیگیرم یک آیه رو بپرسیم شب سریال چی هست، تمام سریال های شبکه رو برات تیتروار بیان میکنه، تازه بازیگرا رو هم میشناسه. بله مجلس دینی میاد خواب میاد. چرا؟ چون معصیت آمده. من شکایت کردم پیش استادم کم حافظم، فاوصانی الی ترک المعاصی، گفت از گناه دست بردار، فان العلم نور من الهی و نور الله لا یعطی لعاصی، زیرا که علم و معرفت نوری از جانب خدا و وقتی که در این قلب معصیت بیاد به هیچ عنوان نور اینجا جای نمیگیره. اگر میخوای نور خداوند متعال، الله نور السماوات والارض مثل نوری کمشکات فیها مصباح، اینجا قلب محل تجلی انوار خداست. وقتی که داخل این قلب ماشین آخری سیستم باشه، البته از راه حرام، وقتی که هر خدمت شما گناه باشه، ساز و سرنا باشه، مجلس لهو و لعب باشه، خدا اینجا نمیاد. با این بت‌ها و اهریمن‌ها را بیرون کرد تا نور خدا بیاد. اقبال داره میگه باز بر رفته و آینده نظر باید کرد، هله برخیز که اندیشه دگر باید کرد. پیر ما گفت جهان بر روش محکم نیست، از خوش و ناخوش او قطع نظر باید کرد. از خوش و ناخوش دنیا باید قطع نظر بکنی چون که داری میری. گفتمش، اقبال میگه گفتمش در دل من لات و منات است بسی، داخل این دل من لات و منات، لات و عزاست، اهریمن و بتها و شیطان و معصیت و منجلاب گناست. گفتمش در دل من لات و منات است بسی، گفت این بتکده را زیر و زبر باید کرد. اگر میخوای خدا بیاد این بتکده را بشکن، اهریمنهای شیطان صفت را خرد کن تا نور خدا اونجا متجلی بشه. و بعد دنباله میفرماید کسی که معصیت و گناه بیاد تو زندگیش، هنگام مرگ به هیچ عنوان کلمه نصیبش نخواهد شد. چه بسا انسانهای عابد ما بودن ظاهری، اما زمان مرگ از مال و منال و گوسفند و کشاورزی و این مسائل صحبت میکنن. برادری تعریف میکرد چند سال قبل در زاهدان، میگفت یکی از جوانان کارش این بود، رانندگی بود، مسافرکشی، از خاش به زاهدان، از زاهدان به خاش. هنگام مرگش برادرانی که اونجا حضور داشتن تعریف میکردن، میگفت هنگام مرگش بهش میگفتن که بگو لا اله الا الله، لا اله الا الله محمد رسول الله را بهش تلقین میکرد. بعد این در جواب چی میگفت؟ خاش زاهدان، خاش زاهدان، خاش زاهدان. هر چه کلمه رو خوند، یاسین رو خوند، میگن بریم ملا 7 تا ملا بیارید موقع مرگش که یاسین بخونه. آقا درسته که یاسین خواندن خالی از برکت نیست، اما اعمال مهمه. این نور خدا مهمه که در وجود انسان باشه. با همین خاش زاهدان، خاش زاهدان دار فانی رو ودا گفت. پارچه فروشی تعریف میکردن، میگفت هر چه کلمه‌شو بهش تلقین میکردن، میگفت پارچه صدا بهار عجب پارچه‌ها. یعنی من خیلی اینو آزمایش کردم، امتحان کردم. با صدا بهار رفت از این دنیا. بله وقتی که دین نباشه این مسائل است.
یکی از برادران سخنرانی میگه، تو یکی از صحبتاش خیلی مثال جالبی میزنه، از تبلیغی‌ها نقل میکنه. میگه یک برادری زندگی ما رو مثال میزنه، من این صحبتمو بگم و خلاصه بکنم. میگه مثال من و شما به این میمونه که یک آقایی ماشین خودش سوار بشه، ماشین آخرین سیستم رو، دوستان خوب توجه بکنن، حرکت بکنه به یک منطقه جاده اتوبان. بعد کنار جاده میبینه یک آدم خیلی با سر و صورت شسته و تمیز. بعد میگه قف آقا وایستا. در جا ترمز زد. خذنی معک، منو با خودت ببر. من انت، تو کی هستی؟ حالا زن جلو نشسته و بچه‌هاشم عقب. گفت انا دلار، من دلارم. دلاری؟ چاکر شما، قربون شما، بفرمایید. خانم شما برو عقب لطفاً، دلار جاش جلوه دیگه، خودش مشخصه، تا پولداری رفیقتم. بعد حرکت کرد، مقدار را جلوتر آمد، دید یک جوانی خوش تیپ‌تر از اون کنار جاده ایستاده، دست نگه دار. ترمز زد. آقا منو با خودت سوار کن. تو کی هستی؟ انا دینار، من دینارم، درهمم، طلایم، در خدمت شما هستم، بفرمایید. جلو آقا دلار نشسته، پشت سرم زن بچه‌م هست، ولی شما هم جامشه، بفرمایید. جلوتر میره، بعد میبینه که بله یکی دیگه کنارش، کنار جاده. آقا وایستا، کیه؟ انا تومان، من تومانم، برگای هزاری ایرانیم. آقا بفرما، شما هم بالاخره جا داری، روچش ما قدمش ها روچش، بفرما سوار بشو. جلوتر رفت، دید یک آقای با لباسای فرسوده و کهنه کنار جاده وایستاده. آقا وایستاد. منو با خودت ببر. تو کی هستی؟ انا دین، من دینم. آقا با عرض معذرت جا ندارم، جلو دلار نشسته، پشت سر هم زنم و تومان و دینار و تازه بچه‌هامو فرستادم صندوق عقب، دیگه جا نیست حقیقت، وگرنه شما رو سوار می‌کرد. بالاخره هرچی گفت منو سوار کنه، هوا گرمه فلان، جایی ندارم، کسی رو نمیشناسه. گفت آقا این حرفا جا ندارم، مگه منطق نمیفهمی؟ هیچ چالی نیست؟ میگم جا ندارم، صندوق عقبم پره. یک لیم کلاج کرد و مقدار گرد و غبارم روی دین نشست و حرکت کرد. جلوتر آمد، دید یک آقای قلدری واسطاده، خیلی هیکل بزرگ. آقا وایستا. در جا ترمز زد. تو کی هستی؟ تو خودتو معرفی بکن. مسافرات کیان؟ مسافرام دلارن، دینارن، تومانن، زن و بچم. بله، شما کی هستی؟ انا ملک الموت، من اسرائیلم، قاصد مرگم، اومدم جونتو بگیرم. خوشبختم، دلار هست، دینار هست، زن و بچه‌م هست، تومانم هست. وین الدین، دین کجاست؟ دست باش به لحظه افتاد. تو رو خدا اجازه بده یک دنده عقب برم، یک دنده عقب بگیرم، دین عقب مون، نتونستم سوارش بکنم. یه اجازه بده یک دنده عقب برم، دینو میارم با خودم. آقا تمام شد، دین زاریشو کرد اما تو نیاوردی، حالا مهلت تمامه. جانشو گرفت. آی همه چیز داریم، زن و بچه داریم، ساختمان داریم، پول و دلار داریم، همه چیز داریم، مادیت با فوله، اما تنها چیزی که نیست دین نیست. و هنگام مرگ اسرائیل یک دنده عقبم اجازه نمیده به من و تو. اذا جاء اجلهم لا یستأخرون ساعة ولا یستقدمون. یک لحظه هم تأخیر و تقدیم در او وجود نداره. پس قبل از این که اون روز بیاد، باید به فکر اون روز بشیم، به فکر روزی که اسرائیل با ما ملاقات بکنه. ای اقبال لاهوری باز به من و تو میگه توبه از اعمال نامحمود کن، ای زیان اندیش فکر سود کن، تیزی دندان تو را رسوا کند، دیده ادراک را اعما کند، این علفزار جهان هیچ است هیچ، تو بر این موهوم ای نادان مپیچ. انقدر خود رو به این دنیا وابسته نکن، مقدار به فکر آخرت باش، معصیت رو از قلبت بر بکن. صلوات عنایت بفرمایید. این تأثیرات گناه در زندگی دنیوی است. زندگی آخرت که خدا میدونه چی باشه، اون عذاب‌هایی که خداوند متعال در قرآن عظیم و شان بارها و بارها به اون مسئله اشاره کرده. لذا برگردیم، بیاییم این قلب ما رو خداوند متعال روز اول صاف و صیقلی به من و شما تحویل داده، مانند آینه صاف بوده، لکه ها و زنگارهای گناه و معصیت اینو سیاه کرده. بیاییم بشوریمش، معصیت رو برکنیم. هر گناه زنگیست بر مرآت دل، دل شود زین زنگ ها خار و خجل. بیاییم این زنگارها رو از قلب من دور بکنیم، زنگارهای معصیت رو، و به جاش نور خدا رو، تجلی ایمان و تقوا و اخلاص را، به خصوص در چنین مراسمی، به خصوص در مراسم شادی من، مراسم شادی خودمون را با معصیت و گناه به لجنزار و بدبختی و تباهی نکشیم. برادران دیشب تعریف می‌کردن، هر شبم تعریف میکنن، هر شب از این قصه هاست. مجلس های ساز و سرنا، اولش خوشی و رقص و رقاصی و آخرش عرق و شراب و نهایتا چاقو و چاقوکشی، تعدادی طرف زندان و تعدادی روانه بیمارستان. اون شادیه یا این شادیه؟ همه نشستن با وضو، با خدا، با طهارت در مسجد خدا.
این شادیه در واقع که در این معصیت و گناه نیست و چاقوی و چاقوکشی و دشنام و فحاشی هم نیست. خوشا به حال چنین کسانی که این چنین مجالس و محافلی رو در این بره از زمان تدارک میبینن و تشکیل میدن. امیدواریم که الله ذوالجلال به همه ما توفیق بده، به همه معتمدین، ریش سفیدان، کسانی که به نوعی میتونن در جامعه نقش ایفا بکنه، این توفیق رو بده تا محافل لهو و لعب را به چنین مجالس ایمانی تبدیل بکنن. پروردگارا بر این محفل هرچی بیشتر نور قرآن و ایمان و تقوا رو فروزان بفرما و خداوند متعال رو خواهانیم که به این زوجین جوان ما طول عمر با عزت توأم با ایمان عنایت بفرماید و الله ذوالجلال برکت رو و تقوا رو خداوند متعال در زندگی اینها متبلور و نمایان بکنه و انشالله که اولاد صالح و نیکوکار به این زوجین و به همه جوانان ما عنایت بفرماید و خداوند متعال تهاجم فرهنگی رو، مفاسد اجتماعی رو و سیلاب شراب و سیدی های مبتذل رو از میان جوانان و قشر بالاخره اسلامی ما خداوند متعال هر چیز زودتر دور بفرماید. از این که بیش از حد مصدق اوقات شدم معذرت میخوام و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اجماعا صلوات غراء بفرمایید.